سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. به این با هم طرز تهیه این رولای دارچینی بی نهایت خوشمزه و خوش عطر و بو رو ببینیم که تو دهن آب میشه و تو این فصل خیلی میچسبه. توی این ویدیو یک کرم خوشمزه برای روی رولای دارچینیمون آماده میکنیم که طعم و بافت فوق‌العاده‌ای داره. یه ترکیب بی‌نظیر که از خوردنش سیر نمیشی. برای درست کردن خمیر رول دارچینیمون نیاز داریم به 500 گرم یا 4 پیمانه آرد، 1/4 پیمانه یا 50 گرم شکر، 1 لیوان پر یا 240 میلی لیتر شیر ولرم روبه گرم که نباید داغ باشه ولی حتما باید یه مقدار گرم باشه. 30 گرم کره لازم داریم که من گذاشتم کرم آب شده. یه قاشق غذاخوری یا 7 گرم خمیر مایع فوری لازم داریم که از هر برندی که دوست داشتین میتونین استفاده کنین. 1 عدد تخم مرغ درشت و یه قاشق چایخوری پر یا 5 گرم نمک هم لازم داریم. خب برای شروع داخل یک کاسه کوچیک 1 لیوان شیر گرم رو میریزم. دقت کنین که دمای شیر داغ نیست و گرمای قابل تحملی داره. 50 گرم یا 1/4 پیمانه شکر داشتیم که یه قاشق ازش بردم و به شیر اضافه و مخلوط میکنم. خب حالا یه قاشق خمیر مایع هم بهش اضافه میکنم و یکم همش میزنم که خمیر مایع مرطوب شه. خب حالا روش رو میپوشونم و اجازه میدم که 5 تا 10 دقیقه بمونه و خمیر مایع فعال شه و به شکل کف در بیاد. خب بعد 10 دقیقه که خمیر مایع‌م عمل اومد، داخل یک کاسه تخم مرغم رو میشکنم. کره آب شده رو بهش اضافه میکنم. باقی مونده شکر رو اضافه میکنم و نمک هم بهش اضافه میکنم. خب حالا موادم رو با هم مخلوط میکنم که تخم مرغم باز شه و یک دست شه. خب ببینید همونطور که قبلا گفتم اگر که دمای شیرتون مناسب باشه و خمیر مایع‌تون سالم باشه بعد 10 دقیقه به این شکل در میاد. ببینید یه حالت کف مانند و گازی داره. حالا احتمال داره که برای شما کمتر کف کنه ولی حتما باید یه همچین حالت کفی و حبابداری داشته باشه. خب من خمیر مایع عمل اومدنم به موادم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. حالا کم کم آردمم به موادم اضافه و مخلوط میکنم. آرد و تا جایی اضافه میکنم که خمیرم قابل ورز دادن باشه و خیلی به دستم نچسبه. چون رطوبت آردا و جذبشون با هم متفاوته، اواخر کار آرد و کم کم اضافه کنیم تا خمیرتون سفت و خشک نشه. میتونیم با دست کمی ورز بدیم و به راحتی متوجه شیم که خمیرتون جمع شده و قابل ورز دادنه یا نه. خب ببینید من همه 500 گرم آرد لازمم شد و الان خمیرم قابل ورز دادنه. دیگه بیشتر از این آرد اضافه نمی کنم که خمیرم سفت نشه. ببینید خمیرم یه مقدار چسبندگی داره ولی قابل ورز دادنه. حالا خمیرم رو 7 دقیقه ورز میدم تا به یه خمیر با سطح صاف تبدیل شه و چسبندگیش به مرور از بین بره. میتونید هم به این شکل داخل کاسه ورزش بدین و یا مثل من به راحتی روی یک سطح صاف 7 دقیقه ورزش بدین. خب من خمیرم رو ورزش دادم و الان یه خمیر نرم و صاف و یک دست دارم. حالا داخل کاسه رو با یه قاشق مرباخوری روغن چربش میکنم و خمیرم میذارمش داخل کاسه چرب شده. روی خمیرم هم یک کوچولو چربش میکنم. روی کاسه رو میپوشونم تا 1 ساعت تو دمای محیط استراحت کنه و حجمش 2 برابر شه. اگر که دمای محیطتون سرده میتونید روی کاسه رو با یک پتو یا پارچه ضخیم بپوشونید. خب بعد اینکه خمیرم حجم گرفت من سینی یا قالبمو با یه مقدار کره چرب میکنم و کنار میذارم و مواد داخل خمیرم هم آماده میکنم. برای مواد داخلی رول دارچینم 150 گرم شکر قهوه‌ای دارم که میریزمش داخل کاسه و بهش 2 قاشق غذاخوری سرصاف یا 15 گرم پودر دارچین اضافه و مخلوط میکنم. شما به سلیقه خودتون میتونید مقدار شکر و دارچین رو تغییر بدین.
خب بعد حدوداً 1 ساعت خمیرم پف کرد و حجمش 2 برابر شده. حالا پف خمیرم رو میگیرم و هوای اضافیش رو خارج میکنم. خب حالا روی یک سطح صاف آرد میپاشم. و خمیر رو میذارم روی سطح آرد پاشی شده و با دستم یکم بهش فرم مربعی میدم. روی خمیرم هم یه مقدار خیلی کم آرد میریزم. با وردن خمیرم رو به شکل مستطیل با ضخامت حدوداً نیم سانت بازش میکنم. دوستای عزیزم حواستون باشه که روی خمیر و سطح کار خیلی آرد نریزین، چون باعث خشک شدن خمیرتون میشه. فقط در حدی آرد بریزین که خمیرتون نچسبه به سطح کارتون. خب من خمیرم رو به اندازه 48 سانت در حدود 30-35 سانت با ضخامت نیم سانت بازش کردم. شما هم میتونید نسبت به اندازه قالبتون و سایز دلخواهتون اندازه و ضخامت خمیر رو تغییرش بدین. 30 گرم کره دارم که گذاشتم تو دمای محیط حسابی نرم شده. به کمک یه لیستک یا با دست کره رو روی سطح خمیرم پخشش میکنم. خب حالا از ترکیب شکر دارچینی میریزم روی خمیرم. میتونید توی این مرحله به دلخواه از گردو، کشمش و شکلات هم استفاده کنید. با دست این شکلی پخشش کنید و یکم فشار بدین که شکر یه مقدار به کره و خمیر بچسبه. خب حالا خمیر رو آروم و با دقت به این شکل رول میکنیم. انتهای خمیرم بهتره که به رولتون بچسبونید تا حین پخت باز نشه. خب ببینید من رولمو یه مقدار فشرده و مرتبش میکنم که از همه طرف به یک اندازه و منظم باشه. حالا به 12 تا رول 4 سانتی تقسیمش میکنم. شما هم نسبت به اندازه قالبتون و سلیقه خودتون میتونید از 3 سانت تا 5 سانت برشش بزنید. بستگی به این داره که چند تا رول میخواین درست کنید. خب من رو خمیرم هر 4 سانت رو علامت زدم. حالا به کمک یه نخ به این شکل تو ویدیو میبینی خمیرم رو برشش میزنم که شکل منظم تری داشته باشه و رولم شکلش رو از دست نده. ببینی به راحتی نخو از زیر خمیر رد کنی و از قسمتی که علامت زدیم به این شکل برشش بزنی. اگر که این کار براتون سخته میتونین با کاردک یا چاقو هم خمیرتون رو برشش بزنی. خب حالا روله دارچینیمو با فاصله میشینم داخل ظرفم. ببینی همونطور که گفتم زمان رول کردن این قسمت انتهایی رو به خمیر بچسبونید تا باز نشه. خب حالا روی ظرفم سلفو میکشم و اجازه میدم که روله دارچینیم تو دمای محیط 45 دقیقه استراحت کنن تا حجمشون بیشتر شه. خب بعد حدوداً 45 دقیقه تا 1 ساعت روله دارچینیمون حجمشون بیشتر شده و همطور که میبینید به هم چسبیدن. برای همینه که میگم با فاصله بچینین داخل سینی که فضای خالی داشته باشن برای پف کردن. اگر که دوست دارین روی رولاتون خیلی خوش رنگ تر شه میتونین از رومال مخلوطه تخم مرغ و یه قاشق شیرم استفاده کنید، ولی من از رومال استفاده نمی کنم و فقط روش یه کوچولو کره آب شده میدم. حواستون باشه که خیلی هم کره نزنین روش که روی خمیرتون بعد پخت خشک نشه. خب حالا میذارمش داخل فر از قبل گرم شده تا با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 20 تا 30 دقیقه بپزه و روی نونام رنگ بگیرن. خب بعد پخت من یک کرم خوشمزم برای روی روله دارچینیمون آماده میکنم که تکمیل کننده طعم رول دارچینی هستش و پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. درست کردنش هم خیلی راحته. برای درست کردنش نیاز داریم به 50 گرم پودر قند، 30 گرم کره دمای محیط و نرم شده، 100 گرم پنیر خامه‌ای بدون نمک یا پنیر ماسکارپونه، 2 قاشق شیر، نوک قاشق چایخوری وانیل و 1 پینچ نمک. اگر که وانیل شکری استفاده میکنی نصف قاشق چایخوری وانیل کافیه. خب اول داخل 1 کاسه پنیر و کره رو خوب با هم مخلوط میکنم.
و با همزن حدود 1 دقیقه میذارم که کاملا یک دست رو به این حالت در بیاد. خب حالا پودر قند الک شده رو بهش اضافه میکنم. وانیلم اضافه میکنم و یکم همش میزنم و بعد با همزن حدود 2 دقیقه میزنم که به یه حالت خامه‌ای در بیاد. ببینید یه حالت سبک و خامه‌ای داره. حالا بهش 2 قاشق شیرم اضافه میکنم و حدود 30 ثانیه با همزن میزنم که یه مقدار رقیق تر شه. شما اگه دوست دارین کرمتون سفت تر شه میتونین شیر رو اضافه نکنین. خب ببینید فوق العاده است. یه کرم بی نهایت خوشمزه که از خوردنش سیر نمیشی. خب روله دارچینیمون هم حسابی پختن و خوش رنگ شدن. شما میتونید این روله دارچینی رو به همین شکل و بدون کرم هم میلش کنید و یا مثل من اجازه بدین که یه مقدار از داغی بیفته و تا گرم روش از این کرم خوشمزه که درست کردیم بدین. از خوشمزگی این روله دارچین با این کرم روش هر چی بگم کم گفتم، چون رولمون هم یه مقدار گرمن این کرم روش کمی شل میشه و به خوردش میره. حتما باید یک بار امتحانش کنید تا ببینید چه طعم و عطر محشری داره. عطر و طعم کره و دارچین و وانیل و بوی نون گرم و تازه. تا گرم من یکی برمیدارم و بافتش رو بهتون نشون میدم. ببینید این از ظاهر فوق‌العاده‌اش با یه بافت نرم و لطیف. و اینم از زیر رول دارچینیمون که شکرش کاراملی شده و بی نهایت خوشمزه است. اینم از بافت داخل خمیرمون که مثل پنبه نرم و لطیف و تو دهن آب میشه. امیدوارم شما هم تو این شبای سرد پاییزی این رول دارچینی خوشمزه و خوش‌عطر رو بور و میلش کنین و از خوردنش کلی لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.